बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि वस्सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। युअतिल हिकमत मन यशा वमन युअतल हिकमत फ़क़द ऊतिय खैरन कसीरा वमा यज़्ज़क्करु इल्ला उलुल अलबाब। खिदमत हज़रत शेख़ तफ़सीर वल हदीस हज़रत मौलाना मोहम्मद यूसुफ़ अबुल फ़तह तबरीक अर्ज़ मी कुनाम व खिदमत हमे हमकारान गिरामी व अर्ज़शमंद ईशान व उम्मीदवाराम कि अल्लाह ताला इन जलसे 50 सालरा बेबारगाह खुदाश कबूल कुनद व मकबूल इंदल्ला बाशे। शख्सियत बारज़ व बुज़ुर्गवार हज़रत मौलाना मोहम्मद यूसुफ़ हफ़िज़हुल्लाह ताला, यह शख्सियत बरजस्ते इल्मी हस्त व अल्लाह ताला अलावा बे इनके ईशान रब बसीरत व बीनाई दर इल्म इनायत कर दे व दर दानिश इनायत कर दे। वाज उलमाए पाए बुलंद व चेहरे आशना हस्त व चेहरे मारूफ दर इल्म व दर दानिश हस्त। हज़रत मौलाना दर मसाइल सियासी व मसाइल इज्तिमाई बसीरत व बीनाई बसियार बुजुर्गी दारा व यकी अज़ फरहिख्तगान जामिया इस्लामी हस्तند। मन यादम हस्त बंदे के ज़माने के हम इशुन तालिब بود و ما با هم در مدرسه بدرالعلوم رحیمی یارخان ایشون دوره حدیث میخواند و ما کتابمون پایین تر بودن. الله یک سال شاید کتابای ما عقب‌تر بودن. ایشون سال بعدش ما دوره خواندیم. ایشان در مدرسه بدرالعلوم یکی از ممتازین نه طلاب بودند که بسیار شاخص و برجسته بودند. الله تعالی بهشون ذکاوت داده بود و هوش داده بود و توجه حضرت شیخ التفسیر والحدیث حضرت علامه جاجروی رحمت الله علیه که استاد همه بود بهشون خیلی توجه داشتند و نظر لطف حضرت جاجروی رحمه الله بهشون خیلی زیاد بود و بیشتر در سال حدیث که توی فضا میخواندن صدای ایشون بود در عبارت خانی. صدای ایشون در خواندن عبارت حدیث خیلی بلند بود و مورد لطف حضرت جاجروی قرار داشتند و ایشون یکی از شاگردان برجسته ایشان و که بعد با کمک الله تعالی و هوشی که الله تعالی به ایشون داده بود و ذکاوتی که داده بود ایشون تبدیل شدن به یکی از علمای طراز اول و علمای معروف جهان اسلام. و یک چیزی که قابل ذکر اینجا اینه که الله تعالی کسانی را این سنت الهی هست که کسانی را برای دین خدمت میگیرند
و رشد و ترقی عنایت میکنند و از اون کار میگیرند که اولا باید اخلاص داشته باشه و للهیت و کارش برای پروردگار باشد و آدم ریاکار و آدم متظاهر را الله تعالی رشد عنایت نمی کنه و نصرتها و امدادهای الهی با انسانهای که ریاکار باشند همراه نیست. دومی چیزی که خیلی حیاتی و مهمه تواضع و فروتنیه و بهترین زیبایی برای علما تواضع هست و فروتنی. تمام انبیا را که الله تعالی به نبوت انتخاب کردن این فاکتور اخلاص و سرشار از اخلاص و للهیت و تواضع در انبیا علیهم السلام به صورت کامل وجود داشته. حضرت موسی علیه السلام را الله می فرمایند و انا اخترتک فاستمع لما یوحی و یکی از فاکتورهای بلند که در حضرت موسی علیه السلام للهیت بود و یکی تواضع بود و دیگر شایستگی هم در حضرت موسی علیه السلام وجود داشت. رحمت للعالمین و محمد امین صلی الله علیه و سلم را که الله به نبوت انتخاب کردن، حضرت ابراهیم خلیل الله علیهم السلام و سایر انبیا، اینها مجسمه اخلاص و للهیت، تواضع، فروتنی، اسوه تقوا و الله تعالی کسانی که متقین، بهترین لباس علما، بهترین عبای علما تقوا هست و اگر تقوا باشه الله تعالی رشد عنایت میکنه و ترقی عنایت میکند. چنانچه حضرت علامه جاجروی رحمه الله شیخ التفسیر و الحدیث، یکی از مسائلی که ما میدیدیم ایشون و کل چند سالی که اونجا بودیم، 2 سال در خدمت ایشون بودیم، احساس میکردیم که ایشون یک مجسمه اخلاص و للهیت و یک عالم ربانی و با خداست و این سبب بود که امروز هزاران شاگرد از حضرت مولانا جاجروی رحمت الله علیه در دنیا منتشرند، در کشورهای مختلف، تو ایران هم خیلی زیاده و از شاگردان مولانا ابوالفتح هم مولانا محمد یوسف الحمدلله در بلادهای مختلف منتشرند. این نشان للهیت و نشان اخلاص و تواضع به ظن ما، گمان ما، لا ازکی علی الله احد فالله حسیبنا والله حسیبنا و حسیبهم و لکن ما گمانمون همینه که این نشان با خدا بودن و للهیت. علما باید بدونن که زمان میتوانند انسانهای با خدا تربیت کنند و اهل الله تربیت بکنند که للهیت باشه، اخلاص باشه، تواضع باشه، تقوا باشه. و علمای دیوبند اگر در این میدان موفق بودند، اینها تمام این کارنامه علمای دیوبند همه اخلاص بوده و للهیت بوده که شبها عبادت کردند، عابد بودند، ذاکر بودند و مجاهد بودند، قربانی دهنده بودند و نتیجه این للهیت و اخلاص اونها است که این نور دین و نور علم از آنجا به خیلی از جاهای دنیا منتشر میشه و
این شخصیت های بارز مثل حضرت حسین احمد مدنی یا حضرت علامه گنگوهی، حضرت علامه اشرف علی تهنوی و شخصیت های بارز و بزرگی که در آنجا چهره های جهانی شدند و برکاتشون به همه دنیا رسیده. این از برکت اخلاص، برکت للهیت، برکت تواضع، برکت تقوای و این نتیجه مقبولیت عند الله، چون انسان ها نزد الله مقبول بودند و این مقبولیت اونها هدایت را منتشر کرد، علم منتشر کرد و دین منتشر کرد. و الا تنها به علم نیست، و الا تنها به دانش نیست. خیلی ها دانش بالا داشتن، استعداد خیلی بیشتر و ذکاوت بیشتر از بسیاری بزرگانی که نام برد، ولی علمشون منتشر نشده و ذکر خیرشون پشت سر اونها باقی نمانده است و اثرات خدمت اونها جاری نشده توی دنیا. و لحظه اولی چیز اینه که انسان خود را با الله وابسته بکنه و برای الله باشه. من کان لله کان الله له. هر کسی برای خدا هست، الله برای اوست. و با خدا باشه انسان، برای الله باشه و امدادهای غیبی خدا شامل حال او میشند. ما دعا میکنیم که حضرت شیخ را، شیخ ابوالفتح را الله تعالی به فناش حفظ بکنه، صحت و سلامتی بده، به عمرش برکت عنایت کنه و همه علمای گرامی و بزرگوار که خدمت میکنن برای اسلام و دفاع میکنه از دین خدا و بر سر حق قرار داره و نمایندگی میکنند امروز مسلمانان را و دین اسلام را، مدافع حق و حقیقت و واقعیت هستند. الله تعالی همه را عمر با برکت عنایت کنه و به توفیقات بیفزای. فارغ التحصیلان جدید را که دستربندیشون هست، دعای ما اینه که الله تعالی اینها را علمای ربانی بگردانه و بر مسیر سلف صالح و علمای گذشته حرکت کنند و به دنیا توجه نکنه. یک نکته آخری آن است که با پول و با مال و با قدرت انسان موفق نمیشه. توفیقات انسان با ایمان هست و اخلاص هست و للهیت. وقتی للهیت باشه انسان و انبیا هیچ کدوم از اینا بغیر از چند انبیای خاص مثل سلیمان، از داود، حضرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخر هم بهرحال قدرت حاصل کردن. هیچ کسی با مادیت به دنیا فیروز نشده، با للهیت، با تقوا، با ایمان بر دنیا غلبه حاصل کردن، حق فیروز شده است. حضرت رسول با این حال که آخر صاحب توانایی شده، ولی حضرت صدیقه عایشه رضی الله تعالی عنها ام المؤمنین می فرمایند که 2 روز متوالی از غذای خوب سیر نکردند و از دنیا رفتند، به دنیای دیگران آباد کردند، خودشون گرسنه رفتند. و خلفای راشدین هم دنیای خود را آباد نکردند، از دنیا بهره نگرفتند، دنیای دیگران آباد. این سیره خلفای راشدین و این سیره حضرت رسول صلی الله علیه وسلم و این سیره کامیاب و موفقه. علما اگر روزی به قدرت برسند باید به سیره آن حضرت عمل کنند و خلفای راشدین تفیروز. اگر دنیا جمع کردن علما شکست میخورند و ناکام میشن. و این سیره
میتونه موفق باشه. الله تعالی همه ما را در راه خودش موفق بداره و حق را الله تعالی سربلند بکنه و ما امیدواریم که مسلمانان در همه دنیا متحد بشن، به اتحاد برسن و مسلمانان با سلیقه های مختلف و با اینکه مذاهب مختلف دارند، برداشتهای مختلف دارند، علمای جهان اسلام مسلمین با هم اتفاق و اتحاد حاصل بکنند و بغیر از اتحاد فیروزی برای مسلمانان نیست. و امروز فرقه که بین مسلمانان آمده و تفرقه که بین مسلمانان آمده مسلمانان را در تمام عرصه ها و سانه ها فشل کرده است مسلمانان را و راهش اینه که همه علما و اندیشمندان جهان اسلام و چهره‌های شاخص دنیا به امت واحده برگردند و جهان اسلام به عنوان امت واحده جمع بشه و متحد بشن. انشاءالله مسئله بیت المقدس قبله اول مسلمانان هم حل میشه و بقیه مشکلات حل میشن. دشمنان تمام مسائلشون رو در این میکنن که بین مسلمانان تفرقه ایجاد کنن و شیطان جنی و انسی، شیاطین جنی و انسی در تفرقه بین مسلمانان تلاش میکنند و کوشش میکنند و تحریک میکنند به تفرقه، ولی مسلمانان باید منسجم باشند و متحد باشند و به سیره و آن حضرت و سنت آن حضرت جمع بشن و به قرآن عظیم و شان جمع بشن و این میتونه مسلمانان فیروز بگرداند. و صلی الله علی سیدنا محمد و آله و صحبه اجمعین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.